خانم سمت و خوش آمدید به برنامه مهمانی آزادی. سوال نخستین من از شما این است که در تاجیکستان بیشتر به آن خاطر خوشناس میشوند که در آینده همچون سود یا پروکورور کار کنند، اما چرا شما حامی حقوق بودن را انتخاب کردید؟ تشکر برای سوال. بیش از همه من کسب حقوقشناسی را از سبب آن انتخاب کردم که پدری من حقوقشناس هستند و من فکر میکنم که البته کسب سودیه و پروکورور هم خیلی مهم در جامعه ما است. من کسب حامی حقوق را انتخاب کردم زیرا این کسب روانه کرده شده است که شهروندان آسیب پذیر نیازمند را حفظ و حقوقشان را پیشبری نمایم. من از سبب آنکه این با گروه نیازمند شهروندان روانه کرده شده است من این کسب را انتخاب کردم. بهترین سوال دیگر هم این است که شما دائما با مقامات قدرتی به خاطر شکایت ها از شکنجه دست به گریبان هستید به قوله، اما همچون یک زنی زمینی شما چه زندگی داره؟ در حقیقت برای حقوق حمایت کننده حقوقشناسان اکثریت وقتی ما رو البته ما در فعالیت در کارخانه در اداره‌های خود صرف میکنیم، به این هم نگاه نکرده ما هم البته حیات شخصی داریم و ما هم زنی تاجیک هستیم و فخر میکنیم که زنی تاجیک هستیم. البته در گردی خویشاوندان یار دوستان عائله وقتی خود را صرف میکنیم. امروز هم من از سحر روزی ادانه خود را با کار سر کردم و پس برای تبریکات به خانه اهلی عائله به خویشاوندان رفته تبریکات کرده باز و واخوری با روزنامه‌نگاران برای دوام دادن فعالیت و جای کاری حاضر شدم. یک سوال دیگر هم این است که در زندگی چی را دوست می‌دارید و یا برعکس از چی نفرت دارید؟ من در زندگی البته طبیعت را دوست دارم. بسیار وقت خودم را در طبیعت در کوهسارها میگذرانم. خرسندآور است که الکی هوا گرم شده ایستاده است. می‌توانیم که وقت خود را در طبیعت و در منظره‌های زیبای تاجیکستان گذرانیم. اینچنین من شعر را دوست می‌دارم. شعرهای شاعران تاجیک زبان را مطالعه میکنم و میآموزم و اینچنین ما در گروه خردی دوستان بیت برکه هم میکنیم. از ناعدالتی از ناانسان دوستی حذر میکنم و بعد میبینم که اگر آدمان یک ملت، یک دین، یک دولت حقوق یکدیگر را پایمال کنند و خفه کنند و یکدیگر را دلها را شکنند، این را البته من نفرت میبینم. آیا در زندگی از چیزی میترسید یا برای ترسیده؟ در اصل من فکر میکنم که من از یگان چیز نمیترسم، زیرا همه این چیزهایی که ما وام میخوریم در حیات دچار میشویم. اگر ما صبر زیاد داشته باشیم ما میتونیم آنها رو پسی سر نماییم. اما من نمیخواستم که در حیات شاهد یا اینکه جبر دیده خیانت یا اینکه تهمت شوم و روزی مرا به یگان چه گناهکار کنند که من در حقیقت آن را نکردم. افسوس که در جمعیت ما این را زیاد میبینیم، اساساً حقوق حمایت کنندگان نه تنها در دایره فعالیت خود نسبت با جبر دیدگان بلکه همکاران ما همکسبان ما با تهمت دچار شده با فشار دچار شده پسی پنجره ها جای داده می شوند و من البته از این روزهای سخت می ترسم، لیکن این ترس من آن ندارد که من به عدالت باوری ندارم و فعالیت خود را یگان روز بیکار می کنم و به پایان می رسد. در حقیقت این یک تجربه تشویش‌آور شده ایستاده است. در افسوس در مملکت ما هم شاهد شده ایستادیم که یک گروه حمایت کنندگان پس پنجره قرار داده شدند یا که فشار برای فعالیت خود زیر فشار مانده شده ایستادند. لیکن من فکر میکنم که یگان حقوق حمایت کننده را که برای خود راست است و برای پیشروی دولت و برای رعایت قانون فعالیت میبرد از این گونه فشارها به هراس نافتاده فعالیت خود را هیچ وقت تمام نمی کند، کوشش می کند که به مقصدهای خود رسد. من فکر می کنم که یک روزی عدالتی برقرار می شد و اون شخصانی که حاضر برای فعالیت خود در این خیل وزبینی ها دچار شدند حقوق آنها برقرار کرده می شوند، چون که ما چند مراتب شاهد آن شده بودیم که پس از چند سالها بسیاری آدمانی که جنایتکار بودند حتی تا عنوان قهرمان هم نامشان برقرار شده بود.
شما به یک نکته اشاره کردید که حقوقشناس یعنی حامی حقوق به خاطر برقراری عدالت حتی آنچه به سر خودش میتواند بیاد فکر نمیکند، ولی خود شما بی‌عدالتی را چگونه تحمل میکنید؟ البته بی‌عدالتی را یگان دقیقه یگان ثانیه تحمل کردن این امکان پذیر نیست. برای یگان نفر شهروند این نباید که تحمل چیزی تحمل پذیری باشد. زنی که چندین سال از حمایت حقوق مردم مشغول هستید، تا کجا موفق بودن در کار به زندگی شخصی زنان مانعگی یا خلل میرساند؟ من خیلی خوشبختم که ما یک دولت آزاد داریم. آزاد به همه ساحه‌های آزاد است. اینچنین زنها هم میتونن که آزاد زندگی کنند و حیات خود را انتخاب کرده توانند. صاحب دانش شوند، اویله شوند، فعالیت کاری برند یا اینکه نشوند صاحب اویله یا اینکه اگر نخواهند نکنند فعالیت کاری. البته این یک دستاورد است. من خودم شخصا انتخاب کردم که از جوانی اویله برپا نمیکنم. وقتی که الکی به این عقیده خودم می آیم اون وقت اویله برپا میکنم و من این خیلی امکانیت را دارم و من از این خوشبخت هستم. در تشکیلات ما اکثرا زنها جسور فعالیت میبرند. آنها با همین حقوقی مردها فعالیت میبرند، یعنی محافظان وطن را حفظ مینمایند و من خرسند هستم که آنها میتوانند که هم در عائله زن و مادر باشند و هم در فعالیت خود را پوره برآورند. اکثریت همکاران من صاحب عائله فرزند 3 فرزند دارند. آنها هم در عائله خوشبخت هستند و هم امکانیتی در مقامات در تشکیلات ما فعالیت بردن دارند و من از این خیلی خرسند هستم. بیشتر از 10 سال است که به حمایت حقوق سربازان مشغول هستید. خب در این مدت سر و کار داشتن با بدبختی مردم، مرگ و میر سربازان و اشک مادران، این همان غم و غصه که در نزد شما بود از پیش چشمتون میگذشت، به خاطر شما همچون یک انسان چه نقش گذاشت؟ بسیاری وقت ما حرکت میکنیم که در تشکیلات خود کار رو از حسیات‌های شخصی خود جدا نماییم. ما فقط برای خود میگوییم که وقتی که حتی مرگ سرباز رو میبینیم باید که همچون به این به پرونده مراجعت کنیم. لیکن این وقت هیچ وقت زن برای خود این خیلی حسیات رو راه دادن نمیتواند، چون که وقتی که ما میبینیم که مادران میآیند، از اکثریت وقت مادران میآیند، زیرا پدران سربازان قریب که 80% آنها در روسیه هستند و مادران این دوشی برقرار کردن حقوق فرزندان خود را به دوش خود میگیرند. ما نمیتوانیم که به آنها همچون یک پرونده، همچون یک حادثه نگاه کنیم. البته ما با آنها شش میتونیم گریستن، صورت‌های عائلوی آن را تماشا کنیم، به خانه آنها مهمانی رویم. یعنی ما همچون به هر یک آن مراجعت کننده ما که حاضر در 3 سال آخر زیاده از 700 نفر شدند، با هر یک آنها سالهای دراز طولانی همچون دوست و رفیق و عائله شده، هم درد شده، با هم به آنها پیوسته کار میکنیم. البته این رحمدلی ما را زیاد کرده است. سوال آخران هم از شما این است که در روز 8 مارس که در تاجیکستان همچون روز مادران جشن گرفته می شود، به زنان تاجیک چی پیامی دارید؟ من به همه زنهای زیبای و نازک و قهرمان و دلیر تاجیکستان همین را گفتنی هستم که زن یک معجزه البته هست و در نوبت اول باید زنها دانند که آنها انسان هستند. حقوق خود را پیش برند، موقع خود را پیش برند، جای خود را در این زندگی داشته باشند و هیچ وقت فراموش نکنند که آنها تا آنها خوشبخت و تا آنها همه طرفه انکشاف نیابند، آنها اعضای عائله خود را خوشبخت و انکشاف کرده نمیتوانند.